معاشران گره از زلف یار باز کنید، شبی خوش است بدین قصه اش دراز کنید. حضور مجلس انس است و دوستان جمعند، و ان یکاد بخوانید و بر فراز کنید. رباب و چنگ به بانگ بلند میگویند که گوش و هوش به پیغام اهل راز کنید. میان عاشق و معشوق فرق بسیار است، چو یار ناز نماید شما نیاز کنید. نخست موعظه پیر صحبت این حرف است که از معاشر ناجنس احتراز کنید. هر آن کسی که در این حلقه نیست زنده به عشق، بر او نمرده به فتوای من نماز کنید. وگر طلب کندن عامی از شما حافظ، حوالتش به لب یار دلنواز کنید. معاشران گره از زلف یار باز کنید. شبی خوش است، شبی خوش است بدین قصه اش دراز کنید.